بچه که بودیم گاوداری کنار خونه روستایی و کوچک مادر بزرگ محل کنجکاوی و ارضای حس حیوان دوستی من و دوستانم. اما بزرگ که شدیم مجلس شورای اسلامی جای آن گاوداری کنار خونه روستایی کوچک مادر بزرگ را برایمان پر کرد. گاوی بزرگ با شاخهای بلند آنجا بود که اسمش رو گذاشته بودیم بداخلاق. در مجلس هم گاو بزرگ زیاد است. مثلا حجت الاسلام و المسلمین حسینیان که اسمش را گذاشتیم سگ اخلاق. خور و پف این سگ اخلاق همیشه در صحن مجلس بلند بود. تا اینکه یک روز شیطنت ما خواب ظهرگاهی ایشان را به هم زد و گاو عصبانی از خواب بیدار شد. چشمتان روز بعد نبیند. بیدار شدن گاو سگ اخلاق همان به هم خوردن نطق پیش از دستور مجلس همان. مجلس اساسی به هم ریخت. درس عبرت چی شد؟ که مزاحم خواب گاوها نشید. درس عبرت دیگر این شد که مجلس جای خواب گاو هاست، نه جای نطق پیش از دستور. مخصوصا وقتی گاو مورد نظر اعصاب درست حسابی نداشته باشه. جانوران بسیاری دیدم، اما تو از آن دست که میشناسم نیستی حیوان. نمیدانم اما معد تو را متفاوت کرده یا ریش فلفل نمکیت. تو ولی امر جانورانی حیوان. در تو روح غریبی است. نگاهت روح را میچرد. اندیشت ذهن را نشخوار میکند. روزه هایت احساس را می جود. گریه هایت سیرابی بسیجیان را آب می کند. شاخک های حسی شاخت خاک تن را شخم می زند. اما با زنگوله تحریم در گردنت شاخت هم حس قلابی می دهد. اگر قصد نداری که آدم شوی پس یک گاو خوب باش. بابا تو عرضه گاو شدن هم نداری، همان خری که بودی باش.